سلام عرض ادب خدمت همه شما بیننده های عزیز. امیدوارم کلوب صافی پرچم داشته باشید. تو این سری از جلسات آموزشی من قصد دارم که سراغ یکی از بحث های خیلی مهم برای کسانی که مدرس هستند یا محصلین هستند یا کسانی که در بخش های مدیریت و یا بخش های دیگر کار میکنن که نیاز به پاورپوینت دارن یا گزارش دارن که تهیه بکنن. من تو این قسمت میام دو سایت را معرفی میکنم و تو اینجا میام قدم به قدم آموزش میبینیم که چگونه بتونیم استفاده بکنیم و نکات مهم را من تو این قسمت اشاره میکنم به طور مکمل. خب میریم سراغ ادامه این آموزش. در این قسمت یکی از بهترین سایت ها به خاطر ساخت سلاید که من چون نمونه ها رو براتون میارم سایت به نام گاما هست. در هر 24 ساعت براتون 250 کردیت میده که میتونید که این رو میتونید که شخصی سازی بکنید، راستچین و چپچین و این بخش ها بیاید و برش همچنان میتونید که آپلود بکنید، یعنی فرمت های مختلف. تو این قسمت زمانی که تو اینجا مثلا من آمدم سرچ کردم تو این قسمت سایت گاما برام بالا میاد که اینجا من در رابطه با سایت گاما آمدم معلومات گرفتم و معلومات های رو تو این قسمت من بالا آوردم که میتونید تو همین صفحه بیاید بخونید. این قسمت تو اینجا میتونید که طراحی آسان با یک اوکی کردن یا عنوان موضوعتون رو بدید، براش اتومات خودش میسازه و همچنان تولید محتوا قالب های مختلف داره و همچنان نسخه فارسی را میتونه سپورت بکنه. بهترش این است و همچنان صرفه‌جویی از زمان هست که شما بیاید زمان بگذارید برای یک سلاید، میتونید که از این خیلی راحت در ظرف کمتر از 1 دقیقه براتون بسازه. افزایش کیفیت محتوا است، نمایش و تعامل پذیر و پویایی با خود همین هوش مصنوعی است که میتونید خود اون رو شخصی سازی بکنید و هر تغییرات رو رویش اعمال بکنید. عکس‌هاش رو میتونید تغییر بکنید و عکس میتونید که ایجاد بکنید. کلا عیناً همون کار پاورپوینت رو همش رو میتونن بکنن. تو این قسمت میام زمانی که شما اینجا سرچ کردید براتون گاما آمد، این هم آیکنش هست. تو این قسمت میاید اکانت رو وارد میکنید. اینجا هم در هر 24 ساعت 250 کردیت میده. در هر کردیت اگه اشتباه نکنم 10 الی 20 کردیت ازتون میاد کم میکنه. و تو اینجا هم این قسمت هایی که خیلی مهم است من براتون میام اینجا میگم. در قسمت کریت نیو اینجا اگر ما اوکی بکنیم این قسمت میام مقدار به ساخت قالب ما میکنیم. در قسمت اول وارد کردن فایل هاست. اگر ما این قسمت اوکی بکنیم اینجا میتونیم که از خود گوگل درایو ما میتونیم ایمپورت بکنیم. اگر کنم فایل را دون قسمت داریم، یعنی فایل های ورد داریم، کتاب داریم، پی دی اف داریم، قالب های مختلف با فرمت های مختلف داریم، میتونیم که اینجا ایمپورت بکنیم. خودش اتومات میاد متن رو میخونه و براتون آماده میکنه. خب اون بخش های بعدی هم در قدم بعدی میگم. این قسمت هم میتونیم که یک لینک سایت براش بدیم یا لینک پی دی اف هر چیز دیگری هست. تو این قسمت میاد از اون میخونه و تو این قسمت هم میتونیم که آپلود بکنیم یک مثلا ورد و این قسمت که من هم تو این قسمت میام عملا کار میکنم رویش، راجع صحبت میکنم. راستی تو این قسمت هم اگر ما اسکرول بکنیم اون بخشایی که ما قبلا آماده کرده بودیم اینجا برامون نمایش میده با طور پیش فرض که تو این قسمت اون رو آماده بودیم کار کرده بودیم و از اون استفاده کردم. خب تو این قسمت بعدی اگر ما بیام اوکی بکنیم و اسکرول شویم، تو این بخش ما بخش تولید جنریز را داریم. این بخش هم بخش های مختلف داره. تو این قسمت ما مثلا تو اینجا اگر بیایم یک عنوان را برش بدیم اوکی بکنیم به طور پیش‌فرض میاد خودش اوکی میکنه و اینجا هم بخش های مختلف داره. تو این قسمت ها ما باش کار نداریم و اینجا هم اگر عنوان بدید براتون میاد. حالا هر چیزی که شما دوست داشته باشید براتون میاد تو این قسمت اوکی میکنه و اون پاورپوینت و قالب را براتون آماده میکنه. تو این بخش بعدی هم میتونید زبانش را اوکی بکنید که با کدام زبان بیا اوکی بشه. در قسمت بعدی هم اینجا هم میتونیم که یاداش مثلا میتونیم که یک متن توضیحات کلی را بیایم تو این قسمت اوکی بکنیم و اونم بیاد از این قسمت اوکی بشه. تو این بخش بعدی هم که من اینو تو اینجا اشاره میکنم بخش صفحه وب، اگر بیاد قالب را به این ترتیب آماده بکنه داکیومنتش صفحات اجتماعی این قسمت ها که سایت قالب را میاد به اون ترتیب میکنه و اندازه و این سایت ها. خب میام تو این قسمت ایمپورت. در قسمت اول اینجا زمانی که خب اینو خیلی راحت هستن ما براش یک موضوع که تو این قسمت بدیم خودش اتومات میاد جنریت میکنه. خب مثلا بخش
کالج هست یا بخش مثلا بزنس هست و بخش نمیفهم این بخش هست، میتونید که اونجا بیاید حالا اون بخش رو انتخاب بکنید که نظر به اونا بیاد براتون آماده بکنه تو اون قالبتون. خب اینم تو این قسمت من به طور مثال میام یک فایل آپلود میکنم که شما ببینید مهمتر همین است. خب تو این قسمت من مثلا میام سینمای ملی کابل را تو این قسمت اکسپورت میکنم یا ایمپورت میکنم. اینجا منتظر میمونیم تا برامون بیاد حالا دیتا رو بخونه. تو اینجا نظر به اون گیگابایت یا اندازش میاد وقت میگیره. خب اینجا برامون خواست تمام کرد، آمد اینو اکسپورت شد داخلش اوکی شد. تو این قسمت هم کانتک ادامه رو میدیم. اگر این قسمت رو خواستی اولا این قسمت رو اوکی بکنیم. خب به همین ترتیب میریم ادامه ویدیو. تو اینجا زمانی که آمده این متنی است که داخلش آمده اینا رو تو این قسمت خواندن. یه قسمتی که من تو اینجا متوجه شم، اگر پی دی اف هایی که امکان کریت یعنی تبدیل کردن اونو با ورد نیسته، بیاد حالا یک نسخه بیاد یک همینجا تجربه بکنید، عملا بیاد اون رو بیاد وارد بکنید ببینید که اونا رو میتونه که دیتاش را خوانه. اگر خوانده شد خب نور نالا نور. تو این قسمت یه ویژگی هم از این قسمت ها میتونیم استفاده بکنیم که اونا رو میتونیم بیایم متنش اگر ضرورت داشته باشیم میتونیم که در مثلا سمینارهای استفاده بکنیم که از زمان جلوگیری بکنیم، میتونیم که اونا رو بیایم اوکی بکنیم کپی بکنیم. تو این قسمت بعدی هم اینجا تا این اندازه یعنی 5000 تو این 5000 علامت رو نمیفهم نشانه ها یا کلمات رو میتونید که تو اینجا سپورت بکنه و در قسمتش کردت بیا بالا بیاره. تو این قسمت هم اینجا است که اینجا هم اوکی کردت ما رو نشان میده و در این قسمت بعدم روی این بخش هم اگر ما اوکی بکنیم اینجا میاد نظر به اون آلو ترتیب بندی میکنه. این قسمت که باش کار نداریم فریم آزاد میده، اینجا جدول بندی برامون انجام میده. خب تو این قسمت حد اقلش کنه یا بیاد اینو مختصر بکنه، گسترده بکنه یا دقیق بیاد تو این قسمت. مثلا هر کدوم از این رو میتونید شما به طور حالا چیزی که شما میخواید رو بیاد اوکی بکنید که براتون مثلا زبان رو انتخاب میکنیم و تو این قسمت هم تولید اگر رویش اوکی بکنیم بیایم ببینیم. این قسمت هم میتونیم که خودمون دستین بیایم اوکی بکنیم تو اینجا و اونا رو عنوان این بخشاشه بیایم تغییر بدیم. خب در بعد هم این کارا رو میتونیم کلا یک بخش خیلی گسترده داره. تو این قسمت تمپلیت ها رو میتونیم تنظیم بکنیم و بیایم اوکی بکنیم. در قسمت بعدی هم میتونیم که از چت جی پی تی های مختلف میتونیم اینجا انتخاب بکنیم که از اونها تصویر بیام بسازن و اینم تو این قسمت که تصویرهای مختلف یعنی سبکای مختلف خوش مصنوی ها میسازن. تو این قسمت بعدی هم این سبکای پوینتر برامون ریویو داده، میتونیم که با این سبکا بیایم اونا رو انتخاب بکنیم. مثلا سبک 3D هست و مثلا از الستراتور و فوتوگرافی و این بخش ها پوینتر اگر بیایم عقب این بخش هم برای حفظ ثبت در سبک تصویر استفاده میشه. کدوم سبکایی را که ما بخوایم حالا میتونیم که اونا رو تو این قسمت اوکی بکنیم و تو اینجا براش مثلا ما توجه بدیم که باید به این سبکا اینا رو اوکی بکنیم. اینجا هم دیگه تو این قسمت تمام شد. اینجا هم تعداد همون کلمات یا همین نشانه ها رو میاد تو اینجا اوکی میکنه. خب زمانی که اوکی شد تو اینجا تولید میزنیم و منتظر میمونیم. به طور مختصر هم اوکی کردیم و یکی هم بخش حفظ را داریم تو این قسمت هم. اینا چیزی تو اینجا مهم نیست. خب اوکی کرده بودیم آره منتظر میمونیم. خیلی در مدت خیلی کم تو این قسمت برامون بالا میاد. یعنی تو این قسمت با عکساش هم خودش اتومات میاد میتونیم تغییر بدیم، میتونیم هر چیزی رو میتونیم تو این قسمت تغییر بدیم و همچنان اینجا بخش اشتراکی داره که ما میتونیم که اشتراک کردیت بیایم ازش بخریم و در زمانی که بیایم اونو تو این قسمت اونو بیایم حالا اکسپورت بکنیم با قالب پاورپوینت اونو بیایم سیفش بکنیم و تو اونجا برای ما لوگو میده، بارکد خود از این سایت تو این قسمت برای ما نمایش داده میشه که ما میتونیم که اونو تغییر بدیم. تغییر البته میتونیم تو اون قسمت برای ما مشکلش همین هستش که تو اون قسمت بارکد یا همون لوگوی گاما برای ما نمایش داده میشه. خب من راهکارهایی را هم در این قسمت
رویش میام صحبت میکنم. حالا شما کسانی رو میبینید که اساسی تو این قسمت ها میان که همچون سلاید های میسازن و شما تعجب میکنید که چطور همچون سلاید های رو میسازن این طور حرفه‌ای و از المنت های خیلی چالش برانگیز و همچنان نکات خیلی که چه قسم نوشته کرده و چه قسم این سبک آماده کرده. شما تو این قسمت دیگر به فکر همچین چیزا نرید، چون داروش خودتون آمده تو این قسمت دانستید که اونا میان از اینو استفاده میکنن. اکثریت اساتید دانشگاه ها از این استفاده میکنن اگر اونایی که میدانن. تو این قسمت اگر تمام شد بخشای مختلف داریم، میتونیم که ایمیج بیایم اوکی بکنیم، تغییر بدیم یا آپلود بکنیم. تو این قسمت رو انتخاب، یعنی کلا تو این قسمت ها دیگه نیاز، هر بخش نیاز به یک جلسه کاملا یک اختصاصی داره که اختصاص باید داده شود. تو این قسمت نکاتی که خیلی مهم است من تو اینجا براتون میدم. اگر تو اینجا بخواید که از همین جا بیاید سلاید را ارائه بده برای مخاطبتون، میتونید تو این قسمت بیاید روی فول اینو بذارید روی فول اسکرین. تو این قسمت براتون سلاید آماده است با کلیدهای اروکی لفت رایت، میتونید که عقب جلو برید. تو این قسمت اینا این کار دیگر نیاز نیست که ما بریم پاورپوینت یک خروجی بگیریم از اون استفاده بکنیم. خب این هم تو این قسمت که نیاز نیست دیگه ما بریم دیگه کار پاورپوینت تقریبا تمام. اگر تو این قسمت نیاز شود که ما همین رو چاپ بکنیم یا نیاز از پی دی اف خروجی بگیریم، در قسمت صادر کردن یا اکسپورت کردن میایم تو این قسمت. زمانی که آمدیم بخش‌های مختلف با فرمت‌های مختلف داره، بخش پی دی اف و پاورپوینت و گوگل سلاید و پی ان جی. تو این قسمت پی دی اف هم میتونید که حالا هر کدامش رو میتونید اگر اشتراکی داشته باشید اون اوکی میشه براتون، ولی متاسفانه لوگوش براتون تو این قسمت رایت براتون نمایش داده میشه که مخاطب متوجه میشه که این ساخته شده است. شما چی کنید تو این قسمت اگر اشتراکی ندارید؟ بیاید پی ان جی بگیرید در قالب فوتوشاپ ببرید اون قسمت، از بخش ادیت بیاید از اون گزینه حالا آیکن رو انتخاب بکنید، از بخش ادیت بیاید گزینه که من جلسات رو هم تو این قسمت تکمیل کردم، میتونید برید در پلیلیست یوتیوب ببینید آموزش فوتوشاپ رو. تو اون قسمت در اون قسمت که اومده بخش فیلتر رو بزنید، تو اینجا براتون اوکی میکنه اثر خودش هست و اونو مکمل هم بدون کدام عرض خطری حذف میکنه. تو این قسمت زمانی که اوکی کردید میاد در قسمت پاورپوینت عکس را جداگانه بیاد بندازید، به خاطر اینکه کسی در دست کسی هم اگر برود اونجا نتونن استفاده بکنن که ادیت بکنن یا فهم براشون نشه که این عکس هست، میتونید که یک پسورد براشون بدید، خلاص پسورد برای قالبتون بدید، تمام. این قسمت اگر ما خروجی پاورپوینت اینا رو بدیم، این دو رو میتونیم که مثلا اینجا وقت میگیره که ما رویش اوکی بکنیم، سپس برامون یک لینک برای، البته در قالب پاورپوینت لینک برای همون اکانت یا همون جیمیل که ما اوکی کردیم براش رهان میکنیم. میتونیم از اونجا با مگابایت تقریبا 100 و 120 اونجا بیایم دانلود بکنیم نظر به ضخامت این بخشایی که استفاده شده. قسمت بعدی هم میتونیم که از سیما استفاده بکنیم، تیم‌های مختلف تو این قسمت به طور استاندارد و پیشفرض تو اینجا برامون اوکی کرده. در هر تیما روی این بخش بیایم اوکی بکنیم بخشا، میتونیم که بیایم حالا تو این قسمت روی کستومایز یا همون ادیت اوکی بکنیم که تقریبا میتونیم که تمام چیزهایی را که ما بخوایم خودسازی بکنیم خودمانی بکنیم، میتونیم از این قسمت بیام تغییر بدیم. پروفایلش هم میتونیم عکس خودمون، طراحی لوگو، این بخش ها رو متن میتونیم بذاریم، رنگ ها رو میتونیم تنظیم بکنیم و همچنین صفحه فیلم رو میتونیم به طور پیش‌فرض بیاریم. اینجا پروویو برامون تغییرات رو نشون میده، فونکس‌ها رو میتونیم تغییر بدیم و همچنین میتونیم که بیایم اشتراکی بخریم و اکسپورت کردن میتونیم فونکس‌ها رو که دانلود کردیم. اینا تو این قسمت بود. تقریبا همینجا جلسه تمام هست. یه چیزی که من فراموش کردم، اینجا یه سایت دیگه هم تو این قسمت هست، این سایت هم برید ببینید. تو این قسمت لینک من تو این قسمت دسکریپشن میذارم، به نام گاما هست. خیلی ویژگی‌های بالا داره، من در جلسات بعدی روی این میام صحبت میکنم. به طور جامع تو این قسمت هم جامع رویش بحث میکنیم. زمانی که تو اینجا آمده خیلی راحت تو این قسمت رو میتونید که درگ اکسپورت آپلود بکنید این فرمت ها رو و میتونید که بخونه و این قسمت رو. این هم کلن یعنی
یک تنظیمات های خیلی گسترده و جامع را تو این قسمت داره که من راجعش بعدا صحبت میکنم. تنها این قسمت رو روش میام صحبت میکنم. مثلا مثال میام اینجا تو این قسمت عنوان رو برش بدید که بیاید تیم را اوکی بکنید و اونجا خودش اتومات میاد دربارش اوکی میکنه. مثلا سینمای ملی کابل. زمانی که من این قسمت اوکی کردم، حالا میام تو اینجا من این آیکن رو روی این قسمت اوکی بالا رو میام اوکی میکنم اپرا. تو اینجا زمانی که اوکی شد، تو این قسمت هم برمان یافت سینمای ملی کابل، سینمای ملی. خب زمانی که اوکی شد، حالا اگر شما نخواستید میتونید که تریاگین دوباره بیاد جستجو بکنه و معلومات رو وارد بکنه. خب اینم تو این قسمت فکر بکنم تمام شد، یه بار من ساخته بودم. خب اینم تو این قسمت بود که میتونید همینجا انتخاب بکنید، خیلی راحت و ساده از همینجا بیاد استفاده بکنید و کارمان تو اینجا تمام هست. شما رو به الله پاک منان میسپارم تا دیدار بعد. الله یار نگهدارتون. شما فراموش نکنید که برید این ویدیو رو در یوتیوب ببینید، لایک و کامنت و سابسکرایب هر طوری که میتونید بکنید تا که ویدیوی بعدی من با طوری که من آپلود بکنم به طور خودکار برای شما بیاد نوتیفیکیشن ویدیو. مرسی، تا دیدار بعد.